پس چرا ایران دوستان عزیز به عنوان یک نهضت عمل میکنه؟ میدانید علتش چیه دوستان؟ علتش اینه که ایران، دولت ایران، حالا من نمیدونم خودشان فهمیده یا نفهمیده که ایران مثلا این قدرت رو ندارد که هژمون خلیج فارس بشود و این اصلا امکان نداره این کار، اما این هی دست و پاچه میزند که این کار رو انجام بده و خودش را هم ورشکسته کرده و کمر شیعیان را هم در منطقه شکسته. چرا این کار را انجام میده؟ چه علتش میدونید چیه؟ چون ایران دوستان عزیز بازیچه دست چین و روسیه است. ایران سیاستش عزیزان من، سیاستش سیاستی هست که این لعبه واقع شده، این استقلالی ندارد. این چون ما با خوبی میبینیم که این سیاست هایی که امروز ایران اون را پیروی میکند، سیاست غرب ستیزی، امریکا ستیزی، سیاست مداخله در کشورهای همسایه، اونم مداخله که هیچ حاصلی برای ایران نداره. ملیشیا بساز، بمب منفجر بکن، یک جای تظاهرات روز قدس بکن، بلا بر سر شیعیان نازل بکن و تمام کشورها را مخالف خود بساز. هیچ دستاوردی ندارد. این نفعش را کی میبرد دوستان عزیز؟ رو ایران که نمیبره، جمهوری اسلامی نمیبره، مردم ایران نمیبره، اقتصاد ایران شکوفا نمیشود، صنعت ایران پیشرفته نمیشود. این به نفع کیست؟ ایران. بله عزیزان من، ایران چون بازیچه دست قرار گرفته، این سیاستش تنظیم میشود در جای دیگر، سیاستش. و این خب دوستان عزیز، آقای هاشمی رفسنجانی جنایتکار بود، بسیار مکار بود، اما انسان زرنگی بود. بارها خود شما میدانید که گفته بود که ما باید روابط خود را با آمریکا درست بکنیم، از این سیاستی که فعلا ایران پیروی میکند دست بکشیم. و حرفش درست بود. خیلی از کسان و رجال بسیار فهمیده داخل جمهوری اسلامی، انسانایی که خیلی تحلیل خوب دارن، این نظرشان همینه. خوب واضحه که این به نفع ایران نیست. ایران مثلا الان چرا نفت ایران تحریم باشه و دولت ایران قدرت این پول را نداره که به افراد خودش و معلمین خودش، اساتید دانشگاه، اساتید دبیرستان حقوق بپردازه؟ اون یک کشوری بود که یک زمان از کره جنوبی کارگر می آمد در ایران کار میکرد تا پول بفرسته به کره. درسته یا نه؟ در اواخر زمان شاه این چنین بود. اما الان چقدر اقتصادش پایین شده، چقدر ضعیف شده. خب این سیاست ها که به نفع ایران نیست. و در مذهب شیعه هم چنین چیزی وجود نداره که شما به جان هر کس بیافت که بگیم یک امر مذهبی، یک واجب مذهبیه، مثلا امر تعبدیه. این هم کدام امر تعبدی هم نیست.